تا حالا شده به این فکر بکنی اگه سیندرلا به جای اینکه یه آدم خوب و مهربون بود یه قاتل سریالی میشد چه اتفاقی میافتاد؟ متوجه شدم که واقعا همچین چیزی هست و مامورای اینترپول الان دنبالشن و سعی میکنن بگیرنش. داستانش هم اینجوریه که داشتم میگشتم که خوردم به این فیلم سیندرلا که داشت میگفت سیندرلا میخواد انتقامش از نامادریش بگیره. حالا من واسه اینکه درک این فیلم براتون بهتر بشه اول میام داستان اصلی سیندرلا که سال 1950 ساخته شده بود و براتون میگم تا هم یادتون بیاد چی بود و چی شد، هم درک بهتری از داستان داشته باشید، همین که شاید سریال ندیده باشن مثلا داستان اصلی سیندرلا رو، شاید برای همین متوجه این داستان ما نشن. بعدش هم میریم سراغ سیندرلای قاطع. بریم سراغ داستان این فیلم زیبا، یعنی فیلم سیندرلا سال 1950 ساخته شده، ژانر انیمیشن، خانوادگی، فانتزی، موزیکال، عاشقانه. اینجوری شروع میشه. پدری مهربون و فداکار که میبینه دخترش به این مادر نیاز داره، البته زر زدن فیلش یاد هندوستون کرده بوده، واسه همین میره یه زن دیگه میگیره. زنی که گرفته نامادری سیندرلا یک زن حسود و حرومزاده که دوتا دختر زشتم داره مثل خودش و البته دختراش هم حسودن، هم پدر سیندرلا میمیره. حالا مشخص نیست چجوری. حالا سیندرلا مجبوره که تو خونه خودش خدمتکاری نامادری شد دوتا خواهر ناتنیش رو بکنه. از اونجایی که پدر سیندرلا هیچ وصیت‌نامه چیزی نذاشته بود، نامادری همه چی رو بالا میکشه. البته شک نداشته باشید نامادری زده پدر رو کشته. اینم اضافه کنم که چون یه کارتون هستش، سیندرلا با حیوونا مثل موش و پرنده ها و بقیه چیزا خیلی مهربون و دوستشون داره. نزدیکیشون یه پادشاهی بود، خیلی هم پولدار بودن. حالا پسر پادشاه که به بلوغ رسیده میخوان براش زن بگیرن، یه جشنی برپا میکنن و تمام دخترای مجرد دعوت میشن تا شاهزاده عاشق یکی از این دخترها بشه و برن سر خونه زندگیشون. همه دعوت بودن ولی مادر سیندرلا که یه حسود عوضی بود و نمیخواست که سیندرلا به این جشن بره، اونو توی خونه زندانی میکنه و کلی بهش کار میده. و البته سیندرلا باید یه لباس مناسب برای خودش پیدا کنه که بپوشه، ولی همش ازش کار میکشن و نمیذارن که این سیندرلا یه لباس درستایی برای خودش پیدا کنه یا درست کنه. گفتم دیگه یک حسود بود که نمیخواد جز دخترای خودش کس دیگه‌ای به جایی برسه. واسه همین حیوونا میان براش لباس درست میکنن که سیندرلا هم بتونه بره به جشن. اون حیوونا لباسو به سیندرلا نشون میدن و میگن که ببین سیندرلا ما برات لباس درست کردیم، الان تو میتونی اینو بپوشی و بری به جشنی که برگزار شده. سیندرلا میره پیش نامادری و خواهر ناتنیاش، بهشون میگه که ببینید لباسم بهم میاد. خواهرای ناتنی چون حسود بودن میان لباس سیندرلا رو میگیرن تیکه پاره میکنن که سیندرلا دیگه نتونه بیاد بره به جشن. از اونجایی که سیندرلا که قلب مهربونی داره دلش میشکنه و ته دل گریه میکنه، داشته باورش به اینکه آرزوها به واقعیت میپیوندن رو از دست میداده که اتفاق عجیب براش میفته. یک شخصی ظاهر میشه و خودشو فرشته آرزو یا همون پری آرزو معرفی میکنه، تونه به آرزوی خودش برسه و باورش به اینکه آرزوها میتونن به حقیقت بپیوندن رو از دست نده. اون پری آرزوها براش یه عرابه، 4 اسب و دربان و یه لباس فوق العاده درست میکنه. حالا اون شانس اینو داره که بره به جشن پرشکوه قصر پادشاه، ولی باید قبل از ساعت 12 شب برگرده، چون همه چی بعد از ساعت 12 شب به حالت سابق خودش برمیگرده و چیزایی که پری آرزوها درست کرده از بین میرن. خلاصه که سیندرلا میره به جشن و با یه جنتلمن واقعی روبرو میشه. کلی هم با هم دیگه خوش میگذرونن و اون ساعت رو یادش میره تا زمانی که ناقوس ساعت به صدا در میاد و سیندرلا اینجا یادش میاد که بعد برگرده به خونه. همینجاست که موقع برگشت کفش‌های بلوری که پری براش درست کرده بود از پاش در میاد. حالا چطور؟ ساقی نویسنده یک موتوری بوده. یه لحظه از پشت صحنه میگن که موتوری نبوده، طرف با کلاس بوده، از لیموزین پیاده شده، با ویلچر بهش جنس داده. آخه مرتی که مفور چجوریه که یه دونه کفشی که فیکس پای آدم از پای آدم در بیاد؟ باشه این منطقی باشه، اوکی منطقی، اوکی در میاد. حالا کار دیگه در کار نه. چجوریه که کفش بعد از ساعت 12 نیمه شب از بین نرفتن؟ مرتی که مفخور چجوری؟ توضیح بده. من سوال دارم واقعا. خدا بیامرز. آدم خوبی. خلاص بریم بقیه داستان. خلاصه کاره اون جنتلمن هم کسی نبود جز شاهزاده. این دو نفر هیچ وقت همون ندیده بودن، اسم همدیگر هم نمیدونن و زمانی که اسم همدیگر رو میخواستن به همدیگه بگن همون لحظه ناقوس ساعت صدا خورد و سیندرلا پا به فرار گذاشت و رفت که بره خونه و هیچ وقت نفهمیدن که اسم همدیگه چیه. حالا سیندرلا شبیه دخترای رویایی که میزنه میره و اسمش هم نمیگه، شاهزاده که با یه کفش
یه بلوری مونده رو دستش، باید دختر و رویاهای خودش رو پیدا بکنه. اما چجوری؟ از اینجاش رو دیگه شما باید برید فیلم رو ببینید، خودتون متوجه بشید چجوری. این کلیت داستان سیندرلا بود و البته قسمت دوم و سوم هم داره، میتونید برید ببینید. حالا بریم سراغ سیندرلای قاتل، فیلم نفرین سیندرلا که سال 2024 ساخته شده. داستانش هم اینجوریه که درباره یک کتاب نفرین شده هستش که با ذهن بازی میکنه ولی آرزوهات هم برآورده میکنه. بریم سراغ سیندرلا، باز همون داستانه ولی با کلی تفاوت. اولین تفاوتش اینه که شاهزاده و خواهر ناتنی سیندرلا اینرله و کارهای خیلی بدی میکنه. دومین تفاوت، نامادری که داره سیندرلا رو شکنجه میده، صداشو شاهزاده میشنوه و البته خواهر ناتنی سیندرلا که داشتن کارهای بدی با هم دیگه میکردن، سیندرلا رو یه خدمتکار خطاب میکنه که شاهزاده اینجا به خواهر ناتنی میگه باید اونم بیاریم و بازیش بدیم. خواهرای ناتنیش همشون رو تحقیر میکنن و سرزنشش میکنن. البته اونا یه خدمتکار دیگه هم دارن به اسم آنیا که پاش پیچ میخوره ولی با اون حال باید کار کنه وگرنه میندازنش توی کوچه. فقط آنیا با سیندرلا خوبه. سیندرلا که میاد پاهای آنیا رو ببنده بهش میگه که شنیدی که من نامادری چی گفت، پدر رفته شهر و مشخص نیست کی برگرده. آره جون عمت. ولی سیندرلا فکر میکنه که پدرش برمیگرده و اونو نجات میده. ملکه و پادشاه با شاهزاده میان که دخترای این خانواده رو بررسی کنن برای پسر خودشون. شبیه قضیه همون داستان اول. همینجا شاهزاده میپیچه به بازی و میگه که من میخوام برم دستشویی، ولی در اصل میره که سیندرلا رو پیدا کنه و مخشو بزنه و بهش بگه که آره ببین من دوست دارم تو توی جشن من باشی، شاید تو رو انتخاب کردم. و البته کلی چرب زمونی میکنه که آره بابا من ازت خوشم میاد و اینجور مسائل. شاهزاده میره به خانواده خودش و نامادری سیندرلا میگه که من سیندرلا رو دعوت کردم و البته نامادری هم نمیذاره، نه برمیداره، میره آنیا رو بفرسته به شهر. واسه همین شکنجهش میکنن و بعد تیک تیکه و بعدم میفرستنش به شهر. حتما فهمیدید که شهر کجاست. پدر سیندرلا رفته بود به شهر و سیندرلا رو مجبور میکنن که همه چیزو تمیز کنه. پسر آنیا که میاد میگه مادرم کجاست؟ بیفانوس. نامادری سیندرلا بهش میگه که اونو فرستادن به شهر، مشخص هم نیست کی برگرده. اینجاست که گوشای سیندرلا تیز میشه، میگه وات پدر منم که رفته بود به شهر، پس ممکنه، و شک میکنه که حتما نامادری پدرش رو فرستاده به سینه قبرستون. سیندرلا که مشغول تمیزکاری بود، بعدش هم بعد جنازه آنیا رو میبرد قبر میکرد، یه کتابی پیدا میکنه، کتابی که قراره با ذهنش بازی کنه و چیزای عجیب غریبی ببینه. روز بعد قراره که برن به جشن مثل داستان اصلی. نامادری میگه که بیلا تو قرار نیست که بیای. سیندرلا ازش میپرسه پسر آنیا کجاست؟ مادر بهش میگه اونم رفته شهر دنبال ننش، همونجوری که بابات رفته بود دنبال یه دختر بهتر بگرد. سیندرلا که دید نمیتونه بره به جشن، میره توی اتاق خودش رو کتاب نفری شده رو باز میکنه. داخل چیزهایی رو میبینه که دلش میخواسته، چیزهایی گفته شده که سیندرلا فکر میکنه اون پری آرزوهاست، اون تمام خواسته های زندگیشه، ولی در اصل یک جادوگره که اونو میبره پیش خودش رو بهش میگه که من میتونم 3 تا آرزوهاتو برآورده کنم، فقط به من بگو چی میخوای. آرزوی اول، میخوام به پرنسس برقصم. پس جادوگر یه لباس خوشگل براش درست میکنه. سیندرلا به جادوگر میگه که الان باید آرزوی بعدیمو بگم. جادوگر میگه نه، وقتش که برسه خودت میفهمی. دوباره همون داستان که ساعت 12 بشه، بای بای همه چی، حالا گم شو برو سوار عرابه بشو برسوننت به جشن. وقتی که سیندرلا به جشن میرسه همه چشما برمیگرده به اون. مادرش میاد نزدیک و بهش میگه که تو چرا اومدی اینجا؟ مگه من بهت نگفته بودم نیا؟ باید دستور من سرپیچی کردی. همین الان برگرد برو وگرنه شکنجه خیلی بدی در انتظار. سیندرلا هم بهش میگه بیلاخ گیر اومدی نخو زود برو و میره سمت پرنس که باهاش یه دنس شیک بزنه. ولی خواهر ناتنیش که یهویی دایه بهتر از مادر شده میاد سمت سیندرلا و بهش میگه که چرا با شاهزاده نمیرقصی؟ کل روز داشته سراغ تو رو میگرفته و اونم میبره پلوی شاهزاده و بهش میگه وای ببین چقدر بندگی میاد. یکم که میرقصن شاهزاده برمیگرده به سیندرلا میگه که فکر کردی از یکی مثل تو خوشم میاد؟ البته یک حرف خیلی بدتر اینجا زده بهش و میندازتش رو زمین و همه دورش میکنن تا میتونن تحقیرش میکنن، تا میتونن میزننش. کل مهمونی از پادشاه، از ملکه، از مهمونایی که تو اون پارتی هستن همه میگیرن سیندرلا رو میزنن، لباساشو در میارن و لختش میکنن و همه برمیگردن بهش میخندن. جادوگر که موقعیت رو مناسب میبینه سیندرلا رو میبره پیش خودش و بهش میگه که میدونی چی میخوای؟ سیندرلا میگه من انتقام میخوام. اینجاست که جادوگر ضرب فنی رو میزنه رو سیندرلا و بهش میگه که اگه من آرزوی تو رو برآورده کنم تو میشی مال من، تو میشی برده من، روح تو میشه مال من. سیندرلا که خسته شده بود از این همه تحقیر و
و کنایه و مشت و لغد و شکنجه و البته اون میخواست انتقام پدر خودش هم بگیره. حالا سیندرلا تسخیر شده و قدرت‌های ماورایی داره. برای گرفتن انتقامشون برگشته به جشن همه رو میگیره، سلاخی میکنه. از اینجا به بعدش هم دوست داشتید میتونید برید ببینید، ولی من دیگه تقریبا فکر کنم کل داستان رو بهتون گفتم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و اگه دوست داشتید که ویدیوهای بعدی منم ببینید همین الان ساب کنید. اگه یه لایک هم بکنید کمک خیلی زیادی به من میکنه که این کانالم بره بالا و رشد کنه. و البته کامنت هم بذارید نظرتون رو درباره این سناریویی که چیدم، این فیلمایی که معرفی کردم بگید. و البته یه چیزی هم بهتون بگم، به ترتیب سال ساخت من فیلمای سیندرلایی که ساخته شده رو براتون میذارم. تقریبا داستاناش همون کلیت اولیه رو داره، ولی حالا فرقا دارن دیگه. مثلا یه سری از فیلم‌ها که پیدا کردم آره داستانش تقریبا همونه، ولی شخصیت‌ها یه ذره متفاوته، یا داستان‌هاش یه ذره پیچ و خم‌های بیشتری داره، یا بالغانه‌تر هستن. ولی به طور کلی میتونم بگم که همون داستان سیندرلای اصلی هستش. حالا براتون میذارم، اگه دوست داشتید خودتون میتونید انتخاب کنید که کدوم یکی رو خواهید ببینید. و البته دو تا از این فیلم‌ها ممنوعه هستن و حواستون باشه، دو تا سیب کرم خورده وسط این فیلم‌های زیبای سیندرلا هستن. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لینک کانال تلگرام من توی دیسکریپشن هست، ببینش تیوی میتونید سرچ بکنید توی تلگرام براتون میاره. کانال بکاپ هستش برای زمانی که یکی از کانالام کپی رایت مشکل ایجاد نکنه، و البته کپی رایت خود یوتیوب که دهن آدمو سرویس میکنه. فیلم‌های سیندرلا رو میذارم تو قسمت سریال، یه تاپیک درست میکنم کالکشن سیندرلا، میتونید از اونجا شما دانلود بکنید. و باز هم امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار. ممنونم از اینکه تا اینجا همراه من بودید. خداحافظ.